آشپزی یک هنر است. بیایید با ترکیب مواد خوراکی موجود در اطرافمان بهترین و لذیذترین خوراک‌ها را درست کنیم. درود بر شما عزیزان و همراهان همیشگی. با یک وعده غذایی ساده و آسان در خدمت شما عزیزان هستم. مواد لازم: پیاز 2 عدد، روغن به میزان لازم، سینه مرغ 300 گرم، سیب زمینی 3 عدد، گوجه فرنگی 2 عدد، سبزی شامل جعفری و شوید به میزان لازم، نمک، فلفل قرمز، فلفل سیاه به میزان لازم، کره به میزان کافی و لیمو ترش. با ما همراه باشید. در ابتدا پیازها رو ماپوس میگیریم و به همین صورت که در تصویر میبینید اینا رو خرد میکنیم به صورت نگینی. اینکه بخواد پیاز درشتر باشه یا ریزتر به خودتون بستگی داره. اگر دوست داشته باشین میتونید درشتر هم خرد کنید. بعد از عزیزان اون پیاز درشت داخل غذا دوست نداره. این حالا باز سلیقه‌ای است. یه مقدار کمی روغن داخل تابه میریزیم. میزان روغن هم در غذا بستگی به خودتون داره. الان من پیازها رو اضافه میکنم. باید تا حدی بمونه که پیازها کمی سبک بشه، نمیخوایم خیلی سرخ بشه. و بعد الان این سینه مرغ رو من به این صورت که دارید میبینید در تصویر برش میدم، به صورت حالا حبه‌ای یا مکعب‌های کوچیک. اگر سینه مرغ در دسترس نداشتید میتونید قسمت‌های دیگه‌اش رو حالت به اصطلاح میگن بیخس کنید، یعنی استخونش رو بگیرید و مورد استفاده قرار بدید. الان من مرغ‌هایی که خرد کردم داخل پیازا میریزم. باید کمی تغییر رنگ بده، به اصطلاح رنگ سفید بشه و برای این کار ما درش رو میذاریم و اون بخار خودش کاملا مرغ‌ها پخته میشه. شعله‌اش هم کم میکنیم رو حرارت کم. مرحله بعدی سیب زمینی ها هست. سیب زمینی ها رو باید پوست بگیریم ابتدا. دوباره سیب زمینی ها رو به همین صورت حبه‌ای خورد میکنیم، نه خیلی درشت باشه و نه خیلی ریز. اگر خیلی ریز باشه بعد از پخت شکل غذا جالب نمیشه و له میشه توی غذاتون. به همین دلیل این اندازه‌ش رو باید دقت کنید سیب زمینی ها رو. ببینید مرغ‌ها کاملا آب انداخته با پیاز و هم طعم خوبی میگیره و هم مرغ‌ها کاملا میپزه. و بعد سیب زمینی ها رو اینجا بهش اضافه میکنیم. بعضی از عزیزان نگران هستن که مرغ به این صورت میپزه یا نه. بله این کاملا میپزه، نگران نباشید. تو حرارت کم با حوصله اگر بذارید با بخار خودش کاملا پخته میشه. مجددا در تابه رو ما میذاریم و بعد میریم سراغ مرحله بعدی که گوجه ها هست. گوجه ها رو هم خرد میکنیم. گوجه ها رو نمیخواد خیلی ریز کنید، کمی درشتر بمونه برای اینکه تو غذا خیلی له نشه. و اول گوجه ها رو خورد کنید و بعد اون قسمت سر گوجه رو اگه میخوایم بگیرید در آخر بگیرید، چون باعث نشه گوجه ها له بشه. خب گوجه ها رو خورد کردیم، الان دیگه آماده شده، باید بریزیم داخل غذا. این خوراک خیلی راحت و سریع آماده میشه و خیلی هم لذیذ هست. الان اینجا من گوجه ها رو بهش اضافه میکنم. عزیزانی که بخوان روغن استفاده نکنن میتونن یه حالت به اصطلاح بخارپز اینو درست کنن و روغن نریزن، یا یه مقدار کمی روغن زیتون میتونن اضافه کنن، بازم خیلی خوشمزه میشه.
مجددا در شوفان میذارم تا با بخار خودش کاملا پخته بشه و جا بیفته. این کاملا دیگه مواد اگر دقت کنید پخته، از اون رنگشون معلومه. تو تغییر رنگ مواد اگه دقت کنید میتونید اینو متوجه بشید که پخته یا نه. الان باید مواد دیگه چاشنی به این اضافه کنیم. چاشنی هایی که ما نیاز داریم چاشنی هست که معمولا همه در منزل دارن و خیلی دور از ذهن نیستش، به همین دلیل این غذا خیلی راحت هست. این مقدار نمک من الان اضافه میکنم بهش. این میزان نمک هم بستگی به خودتون داره. فلفل قرمز و فلفل سیاه. میزان فلفل هم بستگی به خودتون داره که غذاتون چقدر بخواین تندی داشته باشه. خب تو این مرحله من الان سبزی رو خرد میکنم. شوید داریم و جعفری. شوید رو وقتی قاطی جعفری میکنیم یه طعم خیلی خوبی میگیره تو غذا. وقتی میریزیم در انتهای طعم تند و تیز و لذیذی میگیره. میزان جعفری یه مقدار بیشتر باشه، شویدش کمتر. اینو کاملا خردش میکنیم. اگر بخواید درشتر خرد کنید یا ریزتر، باز اینم به خودتون بستگی داره، ولی سعی کنید حد وسط باشه، نه خیلی ریز باشه و نه خیلی درشت. یه مقدار کره دارم اضافه میکنم که اینم باز به دلخواه است، چون یه عطر خوبی به غذا میده. و بعد سبزی رو میریزم. میتونید به جای کره از روغن زیتون هم شما استفاده کنید. وقتی ما سبزی رو داخل غذا ریختیم نمیخوایم که بذاریم خیلی سرخ بشه. باید اینو دقت داشته باشین که حدود 30 ثانیه تا 1 دقیقه آخر سبزی رو بریزیم. من الان میخوام یه لیمو هم توش بچکونم آبش رو که بسیار خوشمزه ترش میکنه. بعد از اینکه لیمو رو ریختیم سریع ما زیر گاز رو خاموش میکنیم، برای اینکه نمیخوایم خیلی سبزیمون سرخ بشه و به اصطلاح خاصیتش هم از دست بده. ببین دیگه الان آماده است. رنگش بسیار زیبا و بسیار هم طعمش لذیذ هستش. امیدوارم که درست کنید، خیلی سریع و راحت آماده میشه. لطفا برای حمایت بیشتر کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو بزنید جهت اطلاع از غذاهای آینده ما، و کانال ما رو به دیگر دوستانتون معرفی کنید. از اینکه با ما همراه بودید بسیار خوشحال هستم. خدا نگهدار تا خوشمزه دیگر.